سلام عزیزان، امروز در خدمتتون هستم با آموزش کماج، یکی از دسرهای یا شیرینی‌های شمالی. امیدوارم که درستش کنید و لذت ببرید از خوردن کماج. عزیزان من، مواد لازم برای تهیه کماج: تخم مرغ 2 عدد، آرد 1 پیمونه، شکر نصف پیمونه، شیر هم به مقدار لازم، نمک هم یه نوک چایخوری. ابتدا تخم مرغ آردها رو میریزیم. شکرم بهش اضافه میکنیم. تخم مرغ رو باید پیش کنیم براش در این مرحله. و یه نوک قاشق نمک برای طعم‌دهی بهتر و شیر. البته شیر به مقدار لازمه، چون موادمون بستگی به آردی که داریم ممکنه بعضی آردها خورندگی بیشتری داشته باشن. موادمون باید کم رقیق باشه، از مایه کیک یک مقداری رقیق تر باشه. همه مواد خوب با هم میزنیم. الان اینجا شیرمون کم، موادمون شبیه مواد کیک شده، ولی مواد کماج باید یه مقدار رقیق تر از مایه کیک باشه. یه نصف پیمونه دیگه شیر میریزیم، البته کم کم میریزیم که زیادم شل نشه. در حین ریختن هم میزنیم تا اینکه موادمون به اندازه کافی رقیق بشه. قشنگ هم می‌ذاریم تا گوله‌ای توش نمونه. الان مایه من به این مقدار کافی، یعنی 1/2 پیمانه کمتر مواد استفاده شد. یک پیمونه، 1/4 پیمونه شیر استفاده کردم. موادمون که خوب به خورده هم دیگه رفت، میریم سر وقت اجاق دار. عزیزان، مایه کماجمون باید به این غلظت بیاد، نباید زیاد غلیظ باشه و نه رقیق تر از این. مایتابه رو گاز بذاریم گرم شه. به اندازه یه ملاقه میگیریم و این مایتابه سرخش میکنیم. از این بعد نقطه دیگه شبیه پنکیک میشه. وقتی یه طرفش طلایی شد برش میگردیم تا طرف دیگهش هم سرخ بشه. تا چند دقیقه دیگه برمیگردم تا سرخ شدهش هم بهتون نشون بدم. این سمتش سرخ شده، طلایی شده. حالا میذاریم سمت دیگهش هم سرخ بشه. فوق العاده خوشمزه است، یه عصرونه خوب برای عزیزانتون.
همین صورت کماج‌های بعدی رو درست میکنیم برای اقدام بیشتر. عزیزان، اینم از کماج خوشمزه برای عصرانه در کنار عزیزانتون. میتونید با یه چای شمالی ازش لذت ببرید. برای دیدن ویدیوهای بیشتر از کانالمون رو سابسکرایب کنید و زنگوله بغلش رو بزنید. متشکرم از تماشای ویدیوتون.